یکی از مهمترین هدفهای برگزار کردن و یا رفتن به مهمانی‌های ایرانی شام یا ناهاره. در واقع شام و ناهار چه از لحاظ صاحب مهمانی و چه از لحاظ مهمان بسیار حائز اهمیته، چرا که خانم خونه نگران غذا، مرد خونه نگران خرید وسایل غذا و مهمان‌ها نگران طعم چلو کباب هستند. اگر احیانا خدای نکرده شام دیر بشه، تمام فحشای دنیا به صاحب خونه بلوتوث میشه. ساعت 8 صبح خانم خونه به همراه خانم‌های همسایه از صبح دور هم جمع میشن و مشغول غیبت مشغول سبزی پاک کردن میشن. از ساعت 11 صبح به بعد خانم خونه 100% وقتش رو توی آشپزخونه میگذرونه و گذر زمان باعث میشه که فراموش کنه که چقدر خسته است. در واقع خستگی روز رو موقع احساس میکنه که مرد خونه از در میرسه. آقایون با تجربه اینو خوب میدونن که وقتی رسیدن باید تا رسیدن مهمون‌ها ساکت سر جاشون بشینن. در غیر این صورت این اتفاق میفته. خانم ببخشید یه چایی لطف کن ما بده. تو این کاری نداری دسته ما بشید بیکار بایستادی. من بیکار بودم؟ از صبح تا حالا دارم توی خونه جون میکنم. بشور و بساب و تمیز کن و ته بکش. یکی هم نیومده گوشش رو بگیره. حالا آقا که از سر راه اومده پاشو انداخته رو پاش از بنده چایی میخواد. خب پاشو خودت برید. چه اشکالی داره مگه؟ اما خدا رو شکر این خانم وقت زیادی برای جر و بحث نداره، برای که تا چند لحظه دیگه مهمون‌ها میرسن و آشپزخونه شلوغ میشه. در واقع توی شلوغ پلوغی آشپزخونه 2 متری هر کسی سعی میکنه که به نحوی به خانم خونه کمک کنه و بعضی اوقات میبینیم که یکی از خانم‌ها قصد کمک داره و کسی به اون توجهی نمیکنه. در این حالت دست چپ این خانم با زاویه 90 درجه و چسبیده به پهلو به حالت چلاقوار قابل رؤیته. آقایون خانم ما خواهش میکنم بفرمایید. اگر شما در جمع حاضر مسن‌ترین و یا قلدرترین فرد هستید، در حالی که یکی از اقوام قصد نشستن کنار شما رو داره، هیچ نگران نباشید. احتیاج به جابجایی نیست. بقیه افراد مجبورن به این مسئله رسیدگی کنن. رد کن خانم بره زیاد به طرف تعارف کردن غذا هیچ موقع تمومی نداره و گاهی اوقات باعث ریختن غذا روی سفره میشه. خب دختر خوب یه دیگه این همیشه دیگرش نمنده بزن. و بعد وقتی اینجاست که همه کاسه کوزه ها سر اون کسی خراب میشه که تعارف را قبول نکرده بود. بعد از خوردن شام آقایون به کار سابقشون برمیگردن و باز هم همه زحمت ها بین خانم ها تقسیم میشه. بله، همانطور که ملاحظه میکنید سر همه کارها بعد از شام دعوا میشه، البته به جز یک کار، سفره پاک کردن. این کار مختص دختر خانم های ترشیده و یا دم بخته که با تبحر و تمرکز کامل انجام میدن. یکی از کارهای مورد علاقه ما ایرانی‌ها اینه که اگر مثلا کسی با ظرف شیرینی یا میوه به سراغمون بیاد، خودمون رو به کوچه علی چپ بزنیم که یعنی اون رو ندیدیم و وقتی بهمون میگن بفرمایید شیرینی، چنان جستی میگیریم که انگار تو فکر شیرینی‌ها نبودیم. قلب من شده بله عاشقی بلاییه